سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون به خوشی در حال سپری باشه و خوبه این رو هم بدونید وقتی نقشه میکشید تا کار بد کسی رو تلافی بکنید، در حقیقت به اون اجازه میدید که بیشتر شما رو عذاب بده. گاهی وقتها بی‌محلی و گذشتن از خطاهایی که در حق شما شده، بی‌مهری هایی که در حق شما شده، لطفی هست که شما در حق خودتون و برای آرامش خودتون میکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. یا رب این نوگل خندان که سپردی به منش، می سپارم به تو از چشم حسود چمنش. گرچه از کوی وفا گشت به 100 مرحله دور، دور باد آفت دور فلک از جان و تنش. گر به سر منزل سلمی رسی ای باد صبا، چشم دارم که سلامی برسانی ز منش. به ادب نافه گشایی کن از آن زلف سیاه، جای دلهای عزیز است به هم بر مزنش. گو دلم حق وفا با خط و خالت دارد، محترم دار در آن طره عنبر شکنش. در مقامی که به یاد لب او می نوشند، سفله آن مست که باشد خبر از خویشتنش. عرض و مال از در میخانه نشاید اندوخت، هر که این آب خورد رخت به دریا فکنش. هر که ترسد ز ملال انده عشقش نه حلال، سر ما و قدمش یا لب ما و دهنش. شعر حافظ همه بیت الغزل معرفت است، آفرین بر نفس دلکش و لطف سخنش. خب دوستان، در تفسیر این غزل حافظ میگه به امید خدا نیتی که دارید براتون برآورده میشه. فقط یادتون باشه که در راه رسیدن به خواسته هاتون باید یک سری از مسائل رو از سر بگذرونید. خیلی راحت نمیتونید چیزی که میخواید رو به دست بیارید. باید زحمت بکشید، تلاش بکنید، اما نتیجه دلخواه براتون حاصل میشه. فراموش نکنید که در این راه نباید ناامید بشید. از یکی از دوستاتون رنجیده خاطر هستید، بی‌وفایی دیدید، در حق شما بدی کرده، اما شما همچنان برای خوشبختیش و برای سلامتیش دعا میکنید و از خدا میخواید که از چشم بد دور باشه. در مورد نیتی که دارید، حافظ میگه به هر کسی که میرسید، هر کسی که میبینید، در مورد نیتتون باهاش صحبت میکنید و ازش سوال میپرسید، در واقع خبری میگیرید. بهتر شکیبا باشید، صبوری بکنید. رسیدن به هدفتون، رسیدن به نیتی که دارید برای شما محال نیست. درسته که شاید این انتظار براتون تلخ باشه، اما زمانی که به نیتتون برسید، اون لحظه خیلی براتون شیرینه و تمام زحمات و سختی هایی که در این مدت متحمل شدید رو از یاد میبرید. خودتون رو به دست سرنوشت بسپارید، دست از تلاشتون نکشید و مطمئن باشید که هر چی پیش بیاد رضایت خداوند در اون هست. در مورد شخصی که حالا شریک احساسیتون هست، شریک کاریتون هست یا رفاقتی بین شما هست، حافظ میگه اتفاقی بین شما افتاده که شما رو ناراحت کرده و در واقع سر ناسازگاری این شخص با شما داره، ولی شما به شدت بهش علاقمند هستید. توصیه حافظ اینه که پایبند این شخص نباشید، چون خیلی این رابطه
رابطه خوبی نیست و بیشتر ممکنه به شما ضرر و زیان برسونه، هم از لحاظ روحی و روانی و هم از لحاظ مالی. اگر فکر میکنید که این رابطه قابل اصلاح نیست، بهتره با خودتون رو راست باشید و از ادامه این رابطه صرف نظر بکنید. در مورد نیتی که دارید دوستان، حافظ میگه با شخصی ملاقات میکنید، با شخصی آشنا میشید که قصد داره شما رو در راه رسیدن به هدفتون کمک بکنه، خیلی به شما راهنمایی میده، خیلی تظاهر میکنه که قصد داره به شما کمک بکنه، اما نیتش چیز دیگه‌ایه و بهتره خیلی حرفهاش رو جدی نگیرید. اگر در جمعی قرار گرفتید، اگر با شخصی ملاقاتی داشتید که در این زمینه، در زمینه نیتتون قصد کمک کردن به شما رو داشت، بهتر فقط شنونده باشید و تصمیم درست رو خودتون بگیرید و مواظب خطرات احتمالی باشید. نیتی که دارید نیتی هست که صبر و قرار و حواس شما رو از بین برده و در واقع مختل کرده. دائم در جوش و خروش هستید، بیتابی میکنید و این بیتابی شما بیش از حد هست. در واقع تنها مسکن و تنها آرام بخش برای شما رسیدن به نیتتون هست، اما بدونید که رسیدن به این نیت و رسیدن به چیزی که در ذهنتون هست نیاز به فکر آزاد، نیاز به اندیشه های مناسب و درست داره که بیگدار با آب نزنید. در حال حاضر بهتر قدری صبر بکنید، به اوضاع مسلط باشید و عاقلانه تصمیم بگیرید، چون در حال حاضر هیجان سر و پای شما رو فرا گرفته و ممکنه تصمیمات عجولانه بگیرید. اگر با تمام حواستون افکارتون رو به کار بگیرید، ممکنه نتیجه دلخواه برای شما حاصل بشه. دوستان، حافظ میگه اگر میخواید گره از کار شما باز بشه، مشکلاتتون حل بشه و راه براتون هموار بشه، به پدر و مادرتون احترام بذارید و از اونها بخواید که در حق شما دعا بکنن. دعای خیر پدر و مادر راه ها رو برای شما باز میکنه، باعث میشه که خیلی از مسائل و مشکلات شما برای شما حل بشه. در آخر هم دوستان، اگر خواب ماه رو دیدید که دارید باهاش صحبت میکنید، تعبیرش اینه که دوستان جدید، مسائل مالی و مسائل دنیوی خوبی براتون رقم میخوره. جلوی راهتون قرار میگیره، با افراد جدید آشنا میشید و در واقع موانعی که در پیش دارید از سر راهتون برداشته میشه. بهتر دلبستگی زیادی نداشته باشید که این دلبستگی ها باعث عقب افتادن شما میشه. قدری راجع به تغذیه‌تون دقت بکنید. تغذیه نامناسبی دارید و باعث شده که کمی سلامتی شما به خطر بیفته و لازمه که برای رسیدن به هدفتون از لحاظ جسمانی هم قوی باشید تا بتونید این راه رو و سختی‌های راه رو پشت سر بذارید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری، یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.